أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب. فرمود هدایت پاداشی نصیب کسی می شود که به طرف حق انابه داشته باشد، و کسانی که به طرف حق انابه دارن مؤمن به خدایم و دل اونها به یاد خدا می آرمد. اونگاه یک اصل کلی را بیان فرمودن که علا به ذکر الله تطمئن القلوب. اونگاه به مناسبت طمأنینه دل که این طمأنینه از ذکر حق ناشی می شود بلا غیر، آیات سوره انفال مطرح شد که اگر ذکر حق باعث طمأنینه است، چگونه مؤمنین وقتی به یاد حق متذکر شدند قلبش می تپد. انما المؤمنون الذین اذا ذکر الله وجلت قلوبهم. بعد رسید که این آیه طمأنینه را در ذکر خدا منحصر میکنه، یعنی بدون یاد حق دل مطمئن نمیشود. نه ذکر حق را در طمأنینه منحصر کند که ذکر الله طمأنینه میآورد، ولاغه خشیت و خوف و اضطراب نمیآورد. این چنین نیست. طمأنینه بدون ذکر حق حاصل نمی شود. نه ذکر حق هرگز انسان را نمی گریاند، مضطرب نمی کند و مانند آن، و نه انسان مطمئن هرگز اشک نمی ریزد و نمی ناند و از خوف جهنم یا خوف محروم شدن از لقای حق نمی ناند. این چنین نیست. اگر آیه طمأنینه را در ذکر حق منحصر کرد و لاعکس، فرمود بدون یاد حق طمأنینه پیدا نمی شود، اونگاه آیه سوره انفال معارض نیست، برای اینکه می فرماید مؤمنین وقتی به یاد حق می افتند می گرین، قلبشون می تپد. اگر ذکر الله الا ولا بود اثر منحصرش طمأنینه بود، نباید مؤمن که به یاد حق هست که قلبش بتپد و بلرزد. اما اگر عکس بود، یعنی طمأنینه منحصره در ذکر الله بود، نه ذکر الله منحصرن طمأنینه می آورد، یعنی جز طمأنینه کار دیگر نکرد، اونگاه آیه سوره انفال معارض نیست. این بحث گذشت. بحثی که به دنبال او مطرح شد این است که اصلا طمأنینه در برابر خوف و حراس دل است. تا ما بیاییم این سر راهی که یک راه را مرحوم شیخ در تبیان و طبرسی امین الاسلام رضوان الله علیه ما در مجمع بیان کردن، راه دیگر را مرحوم آسیب نورالدین رضوان الله در تفسیر القرآن و العرب بیان کرده، راه سوم را سیدن استاد رضوان الله بیان کرده، با این راه ها این تعارض علاج بشود، یا اصلا طمأنینه در برابر ترس نیست، طمأنینه در برابر خوف از جهنم و اشک ریختن و مانند آن نیست. ممکن است کسی قلبش مطمئن باشد و دارای نفس مطمئنه باشد، باز از خوف هجران حق بنالد، آخرین مرحله هم بنالد، در این حال که دارای نفس مطمئن نهست بگوید ابچی ابچی لزلف قبری و زیغ لحدی. این طور نیست که صاحبان نفوس مطمئنه ننالند یا این نالش اینها در تلیعه امر باشد. اون عالی ترین مرحله طمأنینه هم که پیدا کردن با سخن از ابچی لزلف قبری
نه تنها یادمون میدن، این چنین هم هستن، نه تنها به ما میگویند دعا بخوانید، بلکه میخوانند به ما میگویند تعصی کنید. اصلا طمأنینه در برابر خوف نیست تا ما بیایی بگوییم اگر به یاد آیات عذاب افتادن به یاد جهنم افتادن مینالن و اگر به یاد بهشت افتادن میآرمن. این چنین نیست. یا در تلیعه امر مینالن، در پایان امر مأنوس میشوند و آرام میشوند. این چنین نیست. طمأنینه در برابر اضطراب است. صاحبان نفوس مطمئنه آرامند، هم در مسائل علمی هم در مسائل عملی. در مسائل اعتقادی شک، شبهه، اشکال و هرگز نمیتواند در جزم علمی اینها راه پیدا کند که اینها را مضطرب کند، شاک و متوهم کند. حوادث سنگین در عقل عملی اینها و تصمیم گیری اینها راه ندارد که عزم اینها را سست کند. اینها در مسائل علمی و فکری و اعتقادی اهل جزمند ولا غیر، در مسائل عملی اهل عزمند ولا غیر. هیچ اشکالی نمیتواند اینها را در مسائل فکری مضطرب کند و هیچ حادثی هم نمیتواند اینها را در مسائل عملی نگران کند. که چه کنیم؟ طمأنینه در برابر خوف نیست، در برابر اضطراب است. اضطراب خوف می آورد، اون لازم عام است، نه خوف در اثر اضطراب باشد لاغیر. اگر لازم مساوی بودن با محضور تعارض داشتیم، اما اگر لازم عام بودن تعارضی در کار نیست. هر اضطرابی خوف می آورد، اما هر خوفی محصول اضطراب نیست. ما مطمئنیم که جریان چه خبر است. گاهی حالت عشق است، گاهی حالت نشاط. اون خوف و رجا یک مسئله است، این طمأنینه و اضطراب مسئله دیگه است. انسان مطمئن در مسائل علمی هیچ اشکالی نمیتواند او را متحیر کند. انسان مطمئن در مسائل عملی هیچ حادثه‌ای نمیتواند در عزم او سستی ایجاد کند. او در مسائل اعتقادی اهل جزم و یقین است، در مسائل عملی اهل عزم و تصمیم. بله، این خوف است، اون رجاست، این ترس است، او انس است. هر دو با طمأنینه میسازد، چون طمأنینه در برابر ترس نیست، طمأنینه در برابر اضطراب است. اگر یک چیزی را ما روی این فلز گذاشتیم، چون جای آرام نیست، این میلرزد، مطمئن نیست. اما جای سنگین گذاشتیم، میگن مطمئن نیست. اصولا اون زمین گود آبگیر را میگن ارض مطمئن. این زمین صافی که آب ریختی میره نمیگن مطمئن. ارض مطمئن نه ارضی که آب درش جا میگیره. یعنی ترس کنو دیگه. بله، در ارتباط با خدا گاهی انس است، گاهی خوف، گاهی رجاست، گاهی خوف. هر دو من الله هست و الالله. هم خوف من الله هست ولی من خواف مقام ربهی، هم انس الالله هست. این طور نیست که خوف و رجا با طمأنینه و اضطراب یکی باشن. خوف و رجا همیشه مقابل هم هست. طمأنینه در برابر اضطرابه. انسان مطمئن گاهی خائف هست، گاهی راجی، بین خوف و رجا. لذا خوف و رجا به بزرگان و اولیای الهی نسبت داده شده، اما اضطراب نه. غم با نشاط در برابر هم است. انسان یا غمگین است یا مسرور، اما در هر دو حال مطمئن است. اگر نعمتی به او رسید میگوید الحمدلله رب العالمین، مطمئن است. اگر آرزه سختی برای او پیش آمد میگوید الحمدلله رب العالمین، انا لله و انا الیه راجعون. در هر دو حال آرام است، مضطرب نیست که در مسائل علمی یک شبهه‌ای برای او پیش بیاید، در مسائل عملی یک تردید و وهمی
که آیا من بکنم یا نکنم. شما وقتی سیره انبیاء علیه السلام رو از قرآن میبینید، میبینید غم به اینها نسبت میدن، ترس به اینها نسبت میدن، اما اضطراب به اینها نسبت نمیدن که اینها حالا ندونن چه کنن، در مسائل فکری معاذ الله شک کنن، در راهی که وظیفه اونها پیمودن اون راه است مردد باشن که آیا بکنن یا نکنن. یک انسان جازم عازم را میگوین مطمئن، این گاهی هم مینالد گاهی هم بانشاط است. خوف و رجا در قبال همم، غم و تفریج کرد و نشاط و مانند آن در قبال هم است. این حالات گوناگونی است برای نفس که نفس مطمئنه هم اینها را دارن، چون که نفس غیر مطمئنه اینها را داراست. فتحصله که طمأنینه نفس در برابر اضطراب است نه در برابر خوف. اونگاه قرآن کریم وقتی شواهد طمأنینه را ذکر میکند اختصاصی مسئله عمل ندارد، تو مسئله علمی هم همینطور است. جریان حشر اکبری که ابراهیم سلام الله علیه از خدای سبحان نمونش رو مسئلت کرد برای تحصیل طمأنینه است. رب ارنی کیف تحیی الموتا برای تحصیل طمأنینه است. در سوره مبارکه بقره آیه 260 اینه که و از قال ابراهیم رب ارنی کیف تحیی الموتا. این اولا سه نمونه که در سوره مبارکه بقره آمده در جریان معاد در کنار هم. یک نمونه آنه که جریان معاد را و احیای مرده را خدا در حضور یک انسانی مجسم می کند تا او ببیند و مطمئن بشود. جریان دوم اینه که علیه معاد را به احیای موتا را درباره خود او پیاده می کند، یعنی او را می میراند و همو را زنده می کند تا بفهمد مرده زنده می شود. جریان سوم اینه که احیای موتا را به دست او انجام می دهد، می گوید تو به اذن من بکش، تو به اذن من زنده کن، ببین چیوری مرده ها را ما زنده می کنیم. جریان است که ابراهیم سلام الله علیه از این قسم سوم است که اون نمونه حشر اکبره که تو چگونه مرده ها را زنده می کنی، نه مرده چگونه زنده می شود. اونم جمع محلا به الف لام آورده. علی حال است ابراهیم فوق اون بود که ندونه مرده چی رو زنده می شود، از که تو چی جور زنده می کنی تا به دست او هم انجام می شود. وقتی خدای سبحان فرمود اولم تؤمن، نفرمود علم تؤمن، فرمود اولم تؤمن، یعنی تو که ایمان داری که برای چی سوال میکنی؟ عرض کرد میخواهم مطمئن بشوم، به اون مقام عالی نفس مطمئن برسم، لیت به این قلبی که هیچ شبهه، اشکالی، تردیدی، وسوسه فکری و علمی در من راه پیدا نکنه. چرا؟ اگر مطمئن نست به ذکر الله مطمئن نست دیگه، اینم ذکر الله، اینم باعث طمأنینه. این طمأنینه علمی را از معلمش که هو الله هست گرفت دیگه. اگر بود به وسیله تعلیم الهی است، اصلش و درجاتش به تعلیم الهی است. اصل طمأنینه به ذکر الله هست، درجات طمأنینه هم به درجات ذکر الله و علوم الهی است. اینطور نیست که انسان از پیش خود نفس مطمئنه داشته باشد که اصلش و درجاتش و حدوث و بقایش به ذکر الله هست که دیروز مطرح شد. عرض کرد میخواهم مطمئن بشوم، معلوم میشود طمأنینه در برابر ترس نیست، چون در مسائل علمی ترس نیست، ترس مال مسائل عملی است، آیا بکنم یا نکنم، این حادثه پیش می آید یا پیش نمی آید. اما آیا زمین این چنین می گردد یا اون چنان می گردد، این که ترس ندارد. سیر شمس این چنین است یا اون چنان، این که ترس ندارد. خوف و رجا مال اموری است که به عمل انسان مرتبط است، نه در مسائل علمی. آیا این خاک اگر بخواهد معدن طلا بشود راهش این است یا آن، این که خوف و رجا ندارد که. خوف و رجا در اون ملکاتی است که به عمل برمی گردد، ولی تو مسائل علمی محض سخن از خوف و رجا نیست.
الان سخن از مردم نیست، بین خود و بین خدا خودش است. حساب مردم تمام شد، فرمود اوفن لکم ولی ما تعبدون من دون الله، با یه ذرس قاطع فرمود اوف بر عابد و معبود شما و بت‌ها، و تثبیت کرده مسئله توحید علا بینت من ربه هم بود. اما الان میخواد مسئله احیای موتا را مشاهده کند برای اینکه به مقام مطمئن برسد، یعنی هیچ شبهه هیچ شکی در قلب این ولی کامل پیدا نشد. و تو معنینه در برابر استراب علمی است. یک انسانی که با گمان و وهم و اشکال مسئله را مطالعه میکند مطمئن نیست، کسی که با برهان مسئله را مطالعه میکند مطمئن نیست. اگر کسی دلیل با اوست علی بینت من ربه هست، این دارای نفس مطمئن است در اون مسئله. کسی که دلیل قاطع ندارد مضطرب است، طمأنینه در برابر اضطراب است. تو مسائل عملی صاحب نفس مطمئنه کسی است که اون چه که پیش می آید امتحان می داند، و اگر امتحان است نه دلیل تکریم است نه دلیل تحقیر، آرام است، در کمال آرامش از عهده امتحانات برمیاد. این سوره فجر را که قبلا ملاحظه فرمودید، صاحبان نفوس مطمئنه را در برابر کسانی قرار میدن که از حوادث بهره صحیح نمیبرن، اگر چون که به اینها رفاه و نعمت ظاهری برسد افراط میکنن، و اگر گرفتار فقر و مانند آن بشوند تفریط میکنن، حرفهای گوناگون میزنند. ولی کسی که دارای نفس مطمئن است چه میکند؟ در سوره فجر ملاحظه فرمایید، یک مقدار از آیاتش گذشت. در سوره فجر فرمود فعمل انسانو، انسان عادی، اذا مبتلاه ربه، اگر خدا او را مبتلا کرده است به مال به ثروت، فاکرمه و نعمه فیقول ربی اکرمنی، و اما اذا مبتلاه فقدر علیه رزقه فیقول ربی اهانن. فرمود انسان عادی یا مبتلا به مال و احترام و جاه و مقام است، یا مبتلا به فقر و بی احترامی و مانند آن است. هر دو ابتلاست. اینطور نیست اگر کسی پیش مردم در یک جامعه محترم بود این تکریم الهی باشد، که این امتحانیه، گاهی هست گاهی نیست. بعضی مبتلای به موقعیت اجتماعی هم، بعضی مبتلا به فراموشی هم، بعضی مبتلا به سلامت هم، بعضی مبتلا به مرض هم، بعضی مبتلا به ثروت هم، بعضی مبتلا به فقر هم. هر دو ابتلاست، یعنی امتحان الهی. این انسان عادی خودش میبازه، اگر مبتلای به ثروت و جاه و موقعیت شد افراط میکنن، اگر مبتلای به فقر و مانند اون شد تفریط میکنن. خب در برابر این انسانهای عادی که حالات گوناگون که حالات ابتلا و امتحان است نمیتوانن خودشون رو جمع کنن، چه گروهی هن؟ کسانی هن که یا ایتها النفس المطمئنه شامل این هاست. یا ایتها النفس المطمئنه در مقابل عمل انسان اذا مبتلاه ربه است. صاحب نفس مطمئنه کسی است اگر مبتلا به مال بشود آرام است، مبتلا به بیمالی بشود آرام است، مبتلا به جوانی و نشاط و سرور و شادابی بشود آرام است، مبتلا به پیری و فقر و درد بشود آرام است، مبتلا به جاه و مقام بشود آرام است، مبتلا به گوشگیری و انزوا بشود آرام است. چون هر دو امتحانه. این طور نیست که عالم تمام شده باشد، که هر دو امتحانه. صاحب نفس مطمئنه در هر دو امتحان پیروز از آخر میاد. دیگریست که اگر به مقام نفس مطمئنه نرسید موقعیتی داشت افراط، از موقعیت افتاد تفریط. در مسائل عملی صاحب نفس مطمئن آرام است و مسمن، در مسائل علمی هم قاطع است و جازم. شما نمونه هایی که قرآن کریم یک فرمود، چه جریان مادر موسی، چه جریان یوسف صدیق کرام الله، چه دیگر جریان هایی که ملاحظه فرمایید، هیچ جا سخن از اضطراب نیست که اینا متحیر باشن چه کنن، به غیر خدا تکیه کنن،
بیراهه بروم، دست به گناه بزنم، این غمگین میشوم. انسان است، عواطفی دارد، خصوصیت های روحی و اخلاقی دارد، غمگین میشود. اگر غمگین نشود که خدای سبحان او را امتحان نمی کند. بله، این وعده الهیست دیگه، نه از جهنم میترسد نه غمگین است که چیزی را از دست بدهد. خدا وعده میدهد که لا تخافی و لا تحزنی، فرشتگان در حال احتضار بر این مؤمن نازل میشوند. الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكه لا تخافوا ولا تحزنوا. از این طرف وعده خداست که نترس، بهشت مال تو. از این طرف این میگه ابشر لذلبت قبری، او وعده میدهد بهشت، این وظیفش ترسیدن و اشک ریختن. این که میفرماید نترس وعده خداست، اما این باید بترسه، زیرا انسان تا زنده است باید بین خوف و رجا باشد. و اگر به کارم تمام است و یقین داشته باشد اهل بهشت است و هیچ نترسد، گرفتار معاصی خواهد شد. این تا زنده است موظف است بگوید ابشر لذلبت قبری. از اون طرف بشارت است، وعده است که لا تخاف و لا تحزنوا لا خوف علیهم ولا هم یحزنون و مانند اون. بله دیگه، اون روز به عرض رسید که خشیت غیر از خوف است. خشیت جز از خدا نیست، خشیت تأثیر قلبی انسان است در برابر یک مبدا ذی اثر. این را در سوره احزاب حصر کرد، فرمود الذین یبلغون رسالات الله و یخشونه ولا یخشون احدا الا. اما خوف ترتیب اثر عملی است. انسان از این اتومبیل تندرو میترسد، میاد کنار، از مار عقرب میترسد، از دسیسه دشمنهای کفر میترسد. خدا به رسولش میفرماید فه ما تخافن من قوم خیانتن فن بز الهم علا سوا. اگه میترسی اینا پیمان شکری کنن، این آتش بس تو احترام نکن، تو هم عهد رعایت نکن. خوف ترتیب اثر عملی است. انسان از مار عقرب میترسد، میاد کنار. این طور نیست اگه کسی ولی الله شد دم مار عقرب بره که، یا اتومبیل تندرو که میاد این خیابون وایسته که. فرمود من میترسم این اثر رو شما، این دسیسه رو یا این کار رو شما انجام بدی، نه اینکه اگر کسی ولی الله شد از مار عقرب نمیترسد. خوف از جهنم ندارد یک، خشیت از غیر خدا ندارد دو، ترتیب اثر عملی در خوف که ترتیب اثر عملی میدهد سه. در این نمونه های مختلف شما میبینید ملاحظه میفرمایید که مشکلاتی را که برای انبیاء علیهم السلام ذکر میکنن، هیچ جا سخن از اضطراب نیست که اینا متحیر باشه کنن یا معاذ الله راه خلاف را طی کنن. یه انسان غیر آرام دست به هر کاری میزنن، یک انسان غیر آرام زبان به هر سخنی میگشاید. اما وقتی انسان آرام شد، چون آرامش بدون ذکر خدا ممکن نیست، این در سخت‌ترین حالات هم باز میگه خدا. این طور نیست که حالا اگر گرفتار شد بگه غیر خدا که. یک کودکی که غیر از مادرش رو نمیشناسد ولا غیر، این اگر از مادر کتک بخوره باز خودش به دامن مادر میچسبونه، از مادر به مادر است، چون غیر مادر نمیشناسه. این مسئله عاطفه است در سطح یک کودک نوزاد. اگر به ما گفتن از خدا به خدا پناه ببرید، در اون آخرین استعاذه حضرت رسول صلی الله علیه وسلم آمده اعوذ بک من، از تو به تو، یعنی اگر تو ما را امتحان کردی، هیچ راهی برای پیروزی از امتحان جز پناه بردن به تو نیست. نه خودمون این قدرت را داریم که به اتکای قدرت خود از عهده امتحان بر بیاییم، نه غیری در کاره. این کودک هیچ کس نمیشناسه الا مادر. از او کودک میخوره، به دامن او میچسبه و گریه میکنه، از او میخواهد که ازش بگذره. نه الحزنه بابا کسیم، اما حزنش رو چی میکرد؟ اشکو بستی به حزنی الالله. بله دیگه، یک کار خدا اینه که باید از فشار میده،
با یه دست دیگر تائبین و نائمین رو میگیره، این باسط الیدین، با یه دست فشار میده، با یه دست توبه رو یقبل توبتن عباده. تائبین چه کار است؟ این تو نیست که همش فشار باشه یا همش توبه باشه، کار خدای سبحان اینه، یک قسمت فشار میده امتحان میکنه، با یه دست دیگر قبول میکنه. کلتا یدیه یمین. این اگر غمگین بود حرفش این بود، وقتی اعتراض میکردن چرا ناله میکنی، فرمود انما اشکو بسی به حزنی الالله. انسان اگر عاطفه غم نداشته باشه که کمالی برای او در جهاد اکبر نیست. جهاد اکبر اینه که تمام این غم و غصه ها که در درون او علیه او بسیج شدن، همه اینها رو سرکوب کنه، پیروز بشه دیگه. اگه کسی عاطفه نداشته باشه، غم هم نداشته باشه، غصه هم نداشته باشه، در مصیبت درد نبینه، اینکه جهاد اکبر نشد که، این انسان تخدیر شده است. اونی که حضرت در جریان در گذشته ابراهیم پسرش فرمود، وقتی گفتن شما چرا عشق میریزی، فرمود منم انسانم، عاطفه دارم، دل میسوزه، اما جز حق چیزی نمیگویم. فرمودن مصیبت زده را از گریه کردن من نکنی، بذار گریه بکنه آرام بشه. حوض این چیز خوبی است الالله، این نشانه عاطفه است. حضرت هم در جریان رسای هستی صدیق کبرا سلام الله علیه فرمود اما حزنی پسر مرد، چون اون میدونه چه کسی را از دست داد. محزون بودن غیر از مضطرب بودنه. انسان مطمئن محزونه، انسان مطمئن غمگینه، انسان مطمئن خائفه. همونطوری که تو مسائل علمی میدونه چی میگه، تو مسائل عملی هم میدونه چه میکنه. بله بشاشتر بود، بله حالا چی حدش کردیم که فرق میکند صاحب نفس مطمئنه گاهی غمگین است گاهی خوشحال. حالا برای صاحب نفس مطمئنه فرق میکند، نفس مطمئنه مقسم این حالات است، نه قسیم، نه گریه کردن، محزون شدن، غمگین شدن با طمأنینه سازگار نباشه. اضطراب با طمأنینه سازگار. چه کنم؟ چه کنم؟ نه راه مشخصه دیگه، آیا این هست یا نه اعتقاد مشخصه دیگه. در مسائل اعتقادی سخن از آیا و اما و شک و شبه نیست اصلا. تو مسائل علمی عملی چه کنم نیست، مثلا هم راه عملی مشخص است هم راه علمی. در اونجا که ذکر الله هست تو معنی نه هست. بله دیگه، اگر مؤمن در اون مرحله به ذکر الله نرسید، البته تو معنی نه ندارد. اونجا به الله و اسماء حسنا و صفات حق و فعل حق رسید میارمد. اونجا ذکر الله نیست، اونجا الله رو خوب نشناخت دیگه. هر جا سخن از ذکر الله شد، الله با اوصاف و اسماء حسنا شناخته شد، دل می آرمد. نه که نه، تو معنینه منحصر در ذکر الله هست، بدون ذکر الله پیدا نمیشه. اگه کسی خدا رو نشناخت، نه، تو معنینه در برابر اضطراب است. نه، مؤمن کسی که به ذکر خدا متذکر است، در همون مقداری که متذکر است، نه در مسائل علمی تردید دارد، نه در مسائل عملیش مردد که چه کنه، نه اهل شک است، نه اهل دودلی و تردید. اینا همش جز وساوس شیطان است. چون در اونجا الله را نشناخت، الله را به عنوان اینکه او قاضی است، او مقدر است، او دارد امتحان میکند نشناخت.
و الا اگر کسی الله را با جمیع شؤونش که در خور یک موجود ممکن هست بشناسد آرام می شود. اگر یه مؤمن متوسطی بود در خیلی از مسائل آگاهی ندارد، البته به همون اندازه که آگاهی ندارد مضطرب است، به همون اندازه که آگاه هست آرام. ما مضطرب بودیم؟ بله دیگه، در اونجا الله که به کل شیء علیم است ما او رو نشناختیم دیگه. چگونه ممکن است الله به کل شیء علیم باشد و خدای سبحانم به ما بفرماید این تتقوا الله یجعل لکم فرقانا، فرق بین حق و باطل را خدا به شما میدهد، و به ما بفرماید من یتق الله یجعل له مخرجا و یرزقه من حیث لا یحتسب. بعد انسان در این تنگنا بمونه؟ معلومه در اونجا تقوا و ذکر نیست دیگه. ممکن نیست انسان با تقوا در یه محدوده بستی بمونه. من یتق الله یجعل له مخرجا، اینطور نیست که انسان سخن از فقط در محدوده مال اوشه که انسان با تقوا نمیمونه، که تا اونجا که کمال انسانی است انسان با تقوا نمیمونه. این وعده اله در مسائل علمی این چنینه، در مسائل عملی این چنینه. انسان با تقوا که به علا ذکر من ربه این نمیمونه، نه مسائل علمی حل نشده داره نه مسائل عملی حل نشده. هر جا لنگه برای اینکه اونجا رابطه‌شو با الله محکم نکرد. ولا ان تتقوا الله یجعل لكم فرقانا، اگر فاروق آمده بین حق و باطل فرق گذاشت، انسان هم در مسائل فکری علا جزم می شود و هم در مسائل عملی علا عزم می شود. بله این رو قبلا مطرح فرمودن. این ذکر درجاتی دارد، یک طمأنینه قهرن درجاتی دارد، دو و اگر چون که ابراهیم سلام الله علیه به طمأنینه رسید به ذکر الله رسید، این طور نیست که من انده مطمئن بود که اگر انبیاء علیه السلام به این کمالات رسیدن به تعلیم الهی رسیدن و همین راه تعلیم دیگه. اگر ما بگیم حضرت مطمئن بود، چرا مطمئن بود؟ علاوه ذکر الله تطمئن القلوب، راه طمأنینه انبیا همین راه وحی و الهام و مانند آن است که از این راه میفهمند دیگه. اگر خدای سبحان از این راه و مانند این راه قلب اینها را مطمئن نمی کرد که دلشون میتپید که لولا ان ثبتناک لقد شئت ترکم الیهم شیئا قلیلا اذن لعذبناک ذیق الحیات ذیق الممات. فبود اگر ما دلتون نگرفته بودیم تو هم رفته بودی. اگر انبیا آرامند چون خدای سبحان قلبشون رو گرفت، چیجور گرفت؟ چون اینها به یاد حق بودن خدا دلشون رو گرفت. خدا وقتی قلب رو بگیرد نمیگذارد قلب بلرزد دیگه، چون قلب به دست مقلب القلوبه. اگه به دست مقلب القلوب است و مقلب القلوب علیم محض است، جای شبهه برای این دل نیست. قدیر مطلق است، جای عجز در این دل نیست، این دل آرام. اما حوادث نفسانی برای این دل پیش می آید و این از راه صحیح همه اون حوادثیه که پس از دیگری رد می کند. غمگین می شود، می نالد، محزون می شود و مانند آن. اما هیچ جا مردد نیست که چه کنه، نه در اعتقادش تردیدیست نه در عزمش وهمی. یک انسان معتقد مصمم است، خاصیت نفس مطمئنه. این نمونه ها را که تو معنینه یعنی آرامش دل که انسان را در مسائل علمی و عملی پایدار و ثابت قدم کنند، در موارد مختلف آیات که تو معنی در اونجا مطرح است مراجعه فرمایید تا برسیم به مواردی که عنوان تو معنی ندارد ولی مصداق تو معنی است. در سوره توبه می فرماید ما سکینه را بر رسولمون نازل کرده ایم. این سکینه مرادف تقریبا با طمأنینه است، آرامش، سکون، چه سکون علمی و چه سکون عملی. در سوره توبه آیه 40 الا تنصروه فقد نصره الله اذ اخرجه الذين كفروا ثاني اثنين اذ هما في الغار اذ يقول لصاحبه لا تحزن ان الله معنا فانزل الله سکینته علیه. اون
سکون و آرامش را که فیض خداست، خدا بر این شخص نازل کرده است. علا به ذکر الله تطمئن القلوب، یعنی طمأنینه از خدای سبحان به عنوان یک رحمت خاصه نازل می شود بر قلب ذاکر. طمأنینه فیض و رحمت خاصه خدا. خدا اگر بخواهد این طمأنینه را به یک قلب بدهد، نظیر سایر رحمت‌های خاصه او را نازل می کند. قلب این انسان ذاکر جایگاه نزول رحمت می شود. فانزل الله سکینته علیه، بر رسول اکرم صلی الله علیه و آله وسلم، و ایده به جنود لم تروها. این طمأنینه در سخت‌ترین حالات، این آرامی، این که انسان در سخت‌ترین حال می آرامد. علی ابن ابی طالب سلام الله علیه و میگه به جای من باش که اگر 40 شمشیردار آمدن تو تحمل کنی، من هم شبانه هجرت میکنم آرامم. خطر در نهایت شدت آرامشم و نهایت تمام. به دیگری هم تشر میزنه که محزون نباش، لا تحزن، چرا؟ ان الله معنا. نه تنها خودش محزون نیست، دیگری رو هم فرمان میده که دست محزون نباش. این که انزل الله سکینته علیه، این رحمت خاصه، این طمأنینه در اثر ذکر الله پیدا شده. این انسان متذکر به یاد الله مشمول رحمت سکینه و طمأنینه خواهد بود. اون وقتی که از مکه بیرونش میکنن، سخن از سکینه است. اون وقت خدای سبحان او رو به مکه برمیگردند، باز سخن از سکینه و طمأنینه است. اون رو در سوره فتح بیان فرمود. دو سه مورد سخن از انزال سکینه است. آیه چهارم سوره فتح این است: هوالذی انزل السکینه فی قلوب المؤمنین لیزدادوا ایمانا مع ایمانهم. این طمأنینه را خدای سبحان نازل کرده است در قلوب مؤمن. اگر در آیه محل بحث سوره رعد فرمود الذین آمنوا و تطمئن قلوبهم به ذکر الله، در سوره فتح می‌فرماید چون مؤمن بودن برای ازدیاد ایمان اینها خدا سکینه را نازل کرده. پس آرامش و طمأنینه یک فیض خاصی است از طرف خدای سبحان که خدای سبحان اون فیض خاص را بر قلبی نازل می‌کند که اون قلب مؤمن باشد به یاد هم. در همین سوره فتح آیه 18 هم این است: فعلم ما فی قلوبهم فانزل السکینه علیهم و اثابهم فتحا قریبا. چون از دل اینها با خبر بود، این دل رو آرام کرد. اون مقلب القلوب از این دل با خبر بود که این دل به یاد حق است. اگر دل به یاد حق بود، خدا این دل را محل نزول سکینه و طمأنینه قرار میده، میارم از این دل. با همه محرومیت ها که داشتن هرگز نمیگفتن چکوری ندارد، راه مشخص دیگه. در همین سوره حد مورد سومش آیه 26 همین سوره است: همود اذ جعل الذین کفروا فی قلوبهم الحمیته حمیت الجاهلیه. اونها دلهاشون گرفتار تعصب است، از این طرف فانزل الله سکینته علی رسوله و علی المؤمنین و الزمهم کلمت التقوا و کانوا احق بها و اهلها. اینا چون اهل کلمه تقوا بودن، چون کانوا اهل کلمه تقوا، خدا سکینه به طمأنینه را بر اینها نازل کرده. علی به ذکر الله تطمئن القلوب. خدای سبحان بر رسولش و بر مؤمنینش سکینه را نازل کرده. اینطور نیست که طمأنینه و آرامشی چیزی باشه انسان با پول بتونه تحصیل کنه. اونا که رضوا بالحیات دنیا و اطمئنوا بها، در بحث‌های قبل گذشت بیراها رفتن، خیال کردن همون سراب اینا را سیر میکنه. سکینه و طمأنینه که تو زمین نیست. سکینه و طمأنینه را خدای سبحان باید از جهان غیب نازل کرده.
الحمدلله.